امشب در 24 نگرانی در اسرائیل از خط و نشانهای موشکی جمهوری اسلامی. همزمان با گزارش‌های متناقض از شروع رزمایش موشکی در ایران، آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگه تهران ذخایر اورانیوم با غنای بالاش رو نگه داشته. ادامه گمانه‌زنی‌ها در مورد سرنوشت جمهوری اسلامی بعد از علی خامنه‌ای، مطرح شدن اسامی تازه در رقابت برای جانشینی رهبر. این مدل حرف زدن اینا کار اطلاعاته. مگه شما اطلاعاتی هستید؟ و ادامه انتقادها از علی کریمی بعد از حملات لفظی او به بخشی از اپوزیسیون جمهوری اسلامی. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در ایران در ساعت گذشته منابع خبری نزدیک به حکومت خبرهای ضد و نقیضی از شروع رزمایش موشکی گسترده منتشر کردند. به گزارش رسانه‌ای نزدیک به سپاه پاسداران، پرتاب این موشک‌ها از چند نقطه از جمله خرم‌آباد، مهاباد، اصفهان، تهران و مشهد انجام شده. همزمان اما صدا و سیما به نقل از منابع خودش این رزمایش موشکی رو تکذیب کرده، هرچند که آسمان ایران هم امروز روی پروازهای تجاری باز بوده. از سوی دیگه مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگه با وجود آسیب شدید به تأسیسات هسته ایران، به اعتقاد او بخش عمده ذخایر اورانیوم با غنای بالا همچنان در داخل این کشور باقی مونده. رافائل گروسی تاکید کرده آژانس در مورد فعالیت‌های هسته ایران با کمبود جدی اطلاعات روبروه. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه به ما پیوسته. سمیر، اول با این گزارش‌های مربوط به آزمایش موشکی شروع بکنیم. خیلی متناقض هست، هیچ نشانه بصری به نظر نمیرسه که وجود داشته باشه چنین آزمایش‌هایی صورت گرفته، اما این مانع از این نشده که بعضی از منابع داخلی حرف از چنین رزمایشی بزنن. این تناقضی که الان وجود داره در شکل خبررسانی پیرامون این موشک پرانی نشون میده که خود خبر، خود رویداد، خود موشک پرانی از اهمیت بسیار بالایی برای جمهوری اسلامی برخوردار هست. یک مجموعه رسانه وابسته به سپاه پاسداران میگن چنین موشک پرانی انجام شده، مانوری بوده، موشک‌های بالیستیک جمهوری اسلامی در غرب، در مرکز اینها پرتاب شدند. از طرف دیگه مثلا صدا و سیمای جمهوری اسلامی میگه که آزمایش موشکی در کار نبوده. این تضاد و این تناقض در روایت خودش نشون میده که این اتفاق از سمت جمهوری اسلامی افتاده، به احتمال بسیار زیاد بر اساس اون چیزی که فارس و تسنیم منتشر کردن، و این ربط داره کاملا به بخش هوافضای سپاه پاسداران، اتفاقی که انجام، مانوری که برگزار شده. و از طرف دیگه نشون میده که چیز بزرگتری پشت پرده وجود داشته. در مجموع در هفته‌های گذشته، در ماه‌های گذشته راجع به برنامه موشکی جمهوری اسلامی حرف زیاد بوده. از سمت منابع اسرائیلی ما شنیدیم که چطور داره زرادخانه خودش رو احیا میکنه، چطور برگشته داره به روش‌های سنتی موشک تولید میکنه. وقتی میکسرش رو اسرائیل میزنه، میره در روش‌های دیگری پیدا میکنه که بتونه سوخت جامد تولید بکنه. از چین کمک میگیره، سدیم پرکلورات، سدیم پرکلورات براش میفرستند. گزارش‌های زیادی بود که در بندر عباس تانکرها آمدن اونجا محموله خودشون رو خالی کردن. تمامی این گزارش رو ما در هفته‌های گذشته، در ماه‌های گذشته داشتیم. ولی این مانور مشخصاً به خاطر پراکندگی جغرافیاییش بسیار میتونه هشدار دهنده و بسیار میتونه مهم باشه. از خرم‌آباد و مهاباد ما در گزارش‌ها شنیدیم که این موشک پرانی انجام شده تا تهران تا مشهد. یعنی مانوری بوده که در سطح ایران از شرق تا غرب جمهوری اسلامی با یک هماهنگی بسیار بالا این رو انجام داده. ما نمیدونیم که آیا در یک لحظه مشخص از شرق تا غرب این موشک‌ها پرانده شدند یا نه، این رو نمیدونیم. ولی به شکلی که این اخبار آمد و این گزارش‌ها داره تکمیل میشه، به نظر میاد که یک اقدام، یک مانور هماهنگ بوده باشه. پس پراکندگی جغرافیاییش اهمیت داره. خود ضد و نقیض بودن گزارش‌ها در این رابطه اهمیت داره و اینکه در میانه تنش‌ها، در میانه هشدارهایی که اسرائیل داره میده به جامعه جهانی، به ایالات متحده راجع به برنامه موشک جمهوری اسلامی، این سه عامل باعث میشه که آن مانوری که روز دوشنبه جمهوری اسلامی برگزار کرد رو ما بتونیم یک خبر بسیار مهم با پیامدهای بسیار مهم استراتژیک قلمداد بکنیم. آقای نتانیاهو هفته آینده اینجا خواهد بود، به ایالات متحده سفر میکنه. 4مین باری است که آقای ترامپ داره ازش دعوت میکنه بیاد به آمریکا. 5مین باریه که این دو رهبر دارن با هم دیدار میکنن. هفته آخر سال رو قراره کنار هم بگذرونن. سال پرماجرایی برای هر دو کشور که ایالات متحده بعد از
سالیان وارد یک حمله نظامی گسترده در سال 2025 شد علیه تأسیسات هسته جمهوری اسلامی. در اون دیدار بحث موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی به گواه رسانه‌ها مطرح خواهد شد. گفته خواهد شد که جمهوری اسلامی توان موشکی بالستیکش رو داره افزایش میده، یک تهدید فوری هست برای همه جهان و این یک بخشی از گزارش‌ها این رو میگن. بخش دیگه میگن که نتانیاهو میخواد چراغ سبز بگیره برای انجام یک حمله نظامی علیه جمهوری اسلامی. اون چیزی که خود آقای نتانیاهو دقایقی پیش در کنفرانس خبرش عنوان کرد فرداد این هست که بیشتر راجع به غزه و راجع به فاز دوم اون داستان صلح که آقای ترامپ برگزار کرد، فاز اولش رفت، گروگان‌ها آمدن، اجساد گروگان‌ها آمد، بعد از اون برای فاز دو میخوان راجع به اون دو رهبر بشینن صحبت بکنن، راجع به حزب الله لبنان بخوان صحبت بکنن. ولی منابع دیگر اونها رو خود آقای نتانیاهو گفته. آنچه که ما راجع به ایران میگیم این رو منابع آگاه میگن. خود نتانیاهو راجع به غزه بیشتر صحبت کرده، ولی حتما بحث موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی در اون سفر مطرح خواهد شد. مانوری که جمهوری اسلامی برگزار کرده سطح هشدارها در هم ارتش اسرائیل رو بالا برده و هم در رسانه‌ها بسیار مطرح شده. روز یکشنبه براد کوپر که سنتکام رو نظارت میکنه با ایال زمین رئیس ستاد مشترک نیروهای مسلح اسرائیل نشستن روز گذشته در اسرائیل و راجع به همین برنامه موشکی جمهوری اسلامی، همین مانوری که تحرکاتش در چند روز گذشته مشاهده شد، ایران اینترنشنال هم اختصاصی گزارش شد، راجع به اینها نشستن صحبت کردن. ممنونم از تو سمیرا قرای، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. میشه حسد که در ساعات پیش رو تصاویر ماهواره‌ای و احتمالاً رصد کاربران هم تصویر روشن‌تری از آزمایش‌های احتمالی موشکی ایران در اختیار ما قرار خواهد داد. در همین حال رسانه واینت با اشاره به نگرانی آمریکا و اسرائیل نسبت به توان موشکی جمهوری اسلامی نوشته واشنگتن هم پیشرفت برنامه موشکی ایران رو عاملی بی‌ثبات کننده در خاورمیانه میدونه و اسرائیل در حال بررسی گزینه‌هایی برای اقدام نظامی احتمالی جدید علیه تهران. همزمان فرمانده پیشین نیروی دریایی اسرائیل هم با اشاره به شتاب جمهوری اسلامی برای بازسازی توان موشکیش گفته اسرائیل باید در قبال این تهدیدها به شکل تهاجمی پاسخ بده. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل آویو به ما پیوسته. آقای سبتی، این که اینقدر عیان در رسانه ها چه به طور رسمی چه با درز اطلاعات دارن یک حمله دیگر به ایران رو مطرح میکنن، به نظرتون نشان قریب الوقوع بودن چنین حمله یا بیشتر سیگنال برای ترساندن تهران امتیاز گرفتن در مذاکره با آمریکایی ها؟ بله، البته از نظر زمانی ما فکر نمی کنیم، چه از نظر سیستم اسرائیل چه در مؤسسه تحقیقاتیمون INSS ما فکر نمی کنیم که مسئله چند هفته کوتاه باشه. مثلا این موضوع مقداری ادامه پیدا خواهد کرد. اما از نظر کاری که اسرائیل کرد، شما کاملا درست میگید، این درز اطلاعاتی رو که به وجود آورد در واقع یک دامی شد برای جمهوری اسلامی که ما دیدیم 2-3 روز پیش اسرائیل اعلام میکنه در جمهوری اسلامی یک تحرکاتی هست از نظر موشکی، از نظر پدافند هوایی که به غرب ایران میارن و جمهوری اسلامی در این دام افتاد. با آغاز این مانور در واقع اونها برای اسرائیل خدمت بزرگی انجام دادن و اون اطلاعاتی که مثلا اسرائیل میخواد ببره و به ترامپ نشون بده، خب الان اسرائیل یک اثباتی داره و میگه ببینید اینها دارن واقعا آماده میشن، تمرینی میکنن برای اون موقعی که بخوان واقعا بر ضد اسرائیل اقدامی بکنن. و جالب اینه که همونجور که خبرنگارتون هم گفت، این مانور در تمام همون نقاطی انجام شد که از همون نقاط به اسرائیل هم حمله شد. پس اینجا برگ اسرائیل بسیار قوی شد از این نظر و اون دستپاچگی و بستن این مانور هم خودش یک داستانیه که واقعا شنیدیم و در واقع این دام برای جمهوری اسلامی بسیار خوب حاضر شد. یک مسئله دیگه که آقای نتانیاهو داره انجام میده و این مسئله اصلیه که آیا بر طبق تفسیر همینطور خبرنگارهای دیگه اسرائیل که آیا اون چیزی که نتانیاهو به داخل اتاق میبره برای ترامپ، آیا اون چیزی که واقعا ترامپ رضایت خواهد داد؟ و این مسئله پایین آوردن سطح تهدید، یعنی دید تهدید جمهوری اسلامی از مسئله هسته‌ای به مسئله موشکی هست. اگر اسرائیل بتونه ترامپ رو قائد بکنه که مسئله موشکی درست مثل مسئله هسته‌ای تهدید هست، این واقعا یک دستاورد بزرگیه و بعدش ما واقعا میتونیم ببینیم که اتفاقاتی ممکنه در پیش رو هست.
آقای اسحفی، اگر واقعا این رزمایش در ایران صورت گرفته باشه، ترجمهش چه است؟ چرا به نظرتون در چنین شرایطی که چند روزی بیشتر به سفر آقای نتانیاهو به واشنگتن نمونده، تهران باید چنین بهانه‌ای به دست او بده؟ بله، من فکر میکنم که از نظر طرز فکر جمهوری اسلامی و این چیزیه که اسرائیل فهمیده و به خاطر همون دام رو براشون درست کرد، من فکر میکنم طرز فکر اینها انگار برگشته به سالهای مثلا 60 یا 70 که وقتی میخواستن مثلا یک تهدیدی بکنن، یک علامتی بدن، فوراً یک مانوری درست میکردن. من یادمه در تلویزیون جمهوری اسلامی از امروز به فردا یک مانوری ایجاد میشد. من فکر میکنم اینها در واقع برای خودشون یک مسئله‌ای درست کردن، خواستن در حساب دوران قدیم بیان و یک دندانی نشان بدن مثلا به نتانیاهو یا به ترامپ که بله ما آماده هستیم، ما در حال دفاع و حتی حمله هستیم اگر لازم بشه به شما. ولی این چیزها در این موارد اخیر، مخصوصا بعد از اینکه اسرائیل با حزب الله مقابله کرده، با حماس مقابله کرده، در واقع چیزی که اتفاق افتاد اینه که الان جمهوری اسلامی درست شکل و شمایل حزب الله و حماس رو گرفته. از روی اون دستپاچگی و از روی اون طرز تفکر قدیم فوراً موشک‌ها رو میخواد به رخ مثلا این کشورها بکشه که دیگه این راه حل‌ها هم پیدا شده برای این مسائل و به خاطر همین در واقع جمهوری اسلامی چند قدم عقب افتاده از اسرائیل. این طرز فکر من فکر کنم به خاطر اون یک پارچگی هم که به وجود اومده در نظام جمهوری اسلامی، این هم ممکنه مقصر باشه در این مورد. آقای اسحفی، به خود آمریکا هم بپردازیم. میدونیم الان تمرکز زیادی رو منطقه کارائیب و ونزوئلا هست. دولت ترامپ باورش بر این هستش که کارت آسی رو کرده در جنگ 12 روزه با حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی و استفاده از بمب‌هایی که فقط ایالات متحده داره. به خصوص با وجود افرادی مثل جی دی ونس که میدونیم چندان حمایتی از مداخله بیشتر آمریکا در خاورمیانه نمی‌کنند، چقدر فکر می‌کنید که آقای نتانیاهو اگر واقعاً قصدش چراغ سبز گرفتن از ترامپ باشه برای یک حمله دیگر به ایران، شانس قابل توجهی خواهد داشت؟ ببینید، بر طبق گفته‌های خود نتانیاهو و همینطور نزدیکانش و کلاً در اخباری که در اسرائیل میچرخه، این دفعه اسرائیل به اجازه فقط برای اسرائیل هم بسنده میکنه. همکاری برای دفاع همیشه آمریکا خواهد کرد. از نظر جلوگیری از پهپادها و موشک‌های جمهوری اسلامی اونها کمک خواهند کرد، ولی همکاری فعال رو ممکنه اونها روشن نکنند. ولی اسرائیل براش کافی هست، چون خودش میتونه، همونجور که گفتم درسایی که از حزب الله گرفته، از حماس گرفته، از میلیشیاهای عراق گرفته، اون میتونه خودش تنهایی از پس سیستم موشکی ایران و سیستم پدافند هوایی ایران میتونه به خوبی بر بیاد. پهپادها هم همینطور. برای همین همون چراغ سبز برای فعالیت به تنهایی هم من فکر کنم یک چراغ سبز بزرگی باشه برای نتانیاهو، مخصوصا که ما وارد سال انتخابات هم در اسرائیل میشیم و برای همین این میتونه یک ارمغان بزرگی باشه برای دولت فعلی. ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل آویو با ما. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی هم از تورنتو به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، اول با همین رزمایش شروع بکنیم. اگر واقعا درست باشه، چرا باید در چنین لحظه حساسی که نتانیاهو عازم واشنگتن چنین آزمایشایی رو انجام بدن؟ با سلام خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون ایران اینترنشنال. خب دلایل مختلفی میشه براش مطرح کرد. یه بخش این است که یه بخش از بلوک قدرت معتقده باید ما نشانه مرعوب بودن یا ترسیدن و هراس نشون ندیم و انجام این مانورها و این آزمایش‌ها یعنی که ما از تهدیدهای اسرائیل و آمریکا هراسی نداریم. این باعث میشه که اونا در محاسباتشون تجدید نظر کنن. یکی اینه. یکی هم ممکنه همین فشل بودن مدیریت اطلاع رسانی یا عملیاتی در یک چارچوب بزرگتر باشه. اینم میتونه یکی از دلایل این قضیه باشه. نکته سوم هم که به نظر من مطرح است این است که مشخص نیست که بین بلوک، یعنی اختلاف نظری که بین بلوک‌های قدرت در مورد نحوه تعامل با این قضیه، اونم یکی از این مسائلی است که میتونه دلیلش باشه. یعنی که
عده معتقدن باید ایران چرخشی کنه در سیاست راهبردیش برای که مانع از جنگ بشه. عده هم معتقدن نه، اگر ما کوتاه بیایم هم داخل رو میبازیم هم خارج رو، چون کوتاه اومدن معنی این نیست اونا رو متوقف نمیکنه بلکه اونا رو جری‌تر میکنه. گروه دیگه که معتقدن نه، چرخش راهبردی میتونه کمک کنه که به خصوص در مورد اسرائیل که تبدیل به ترک مخاصمین بشه آتش بس، در مورد غنیسازی هم منجر به تعلیق بشه چون عملا هم هیچ کاری انجام نمیشه، و در مورد آمریکا هم باید به گفتگوهایی برای احیای دیپلماسی منجر بشه. و از همه مهمتر تنها مسئله‌ای که هست این است که روی موشک ایران بیسته. بنابراین این دو دیدگاه الان داره خودشو نشون میده، ولی خب اجازه نمیدن که به راحتی مطرح بشه. حالا طرفداران نگاه رهبری که معتقد نبایستی بلاز راهبرد کوتاه بیایم، الان دیگه استدلالات ایدئولوژیک رابطه حضرت موسی و خضر میکنن، میگن که شماها یه چیزهایی رو نمیفهمید در این استدلال ها، مثل موسی و خضر. خضر یه آینده نگری داشت که دیگران نمیدونستن، ولی استدلال هم نمیکنن چون استدلالی وجود نداره، ولی میگن که به خضر اعتماد کنید. دقیقاً یک نوع نگاه ایدئولوژیک برای تحلیل مسئله بین الملل. آقای نامور، همین چند دقیقه پیش بنیامین نتانیاهو در یک کنفرانس خبری صحبت کرده، در مورد ایران هم حرف زده. همکاران هم سریع اون بخش رو که در مورد ایران بوده ترجمه کردن، تا چند لحظه دیگه آماده میشه اون رو پخش خواهیم کرد. ظاهرا هنوز اون رو نداریم، ولی قبل از اینکه اون آماده بشه اینو میخوام ازتون بپرسم که درسته که جنگ تمام عیار ایران و اسرائیل بعد از 12 روز به پایان رسیده، اما جنگ تبلیغاتی و روانی به نظر خیلی هم ادامه داره. همین درز اطلاعات به NBC بعید به نظر میرسه که تصادفی بوده باشه. چرا به نظرتون اسرائیلی ها به دنبال چنین موضوعی هستن؟ آیا همه این گفتنها برای نگفتنه یا واقعا برنامه برای حمله دوباره دارن؟ ببینید، به لحاظ منطق روابط بین‌الملل بحث ایران و اسرائیل با تلفن آقای ترامپ تموم شده. یا آتش بس شکننده است، دو طرف هم تجهیزاتشون رو دارن آماده میکنن برای جنگ بعدی، و شرایط منطقی چشم‌اندازها نشون میده که حتما باید این موضوع فیصله پیدا کنه، برای اینکه آقای نتانیاهو میدونه که 1 سال وقت داره تا انتخابات آمریکا، باید مسئله ایران رو به یک سرفصلی برسونه. این یا باید ایران به یک تغییر راهبردی برسه که حداقل اونا بدونن که لحاظ حقوقی توافق دارن، یا اینی که سورس تهدیدایی که اسرائیل فکر میکنه چون ایران موشک زده به اسرائیل و اراده سیاسی برای انجام دوباره عملیات رو داره و بخشی از نیازمندی های سیستم هم گویی برای ادامه حیاتش این است که به این جنگ دامن بزنه. بنابراین اونا فکر میکنن که باید حل کنن. اسرائیل هم دیگه فرصتی به این راحتی ممکنه گیر نیاره که بتونه به این جنگ ادامه بده. به هر حال این حملات غیر قانونیه، ولی به هر حال در فضای لیمبو و یه آدمی آقای ترامپ در کاخ سفید بهترین موقعیت برای اسرائیل که این مسئله حل فصل کنه. بنابراین من فکر میکنم هر دو حالته، هم اینی که از لحاظ روانی یک ظرفیت سنجی کنن و از نظر دوم یک کمپین جدیدی رو در مورد هم مسئله موشک ایران دارن راه میندازن که روز به روز اگه نگاه کنید خبراش داره بیشتر میاد بالا، یعنی داره مومنتوم پیدا میکنه و معمولا این مومنتوم ها منجر به نتیجه خواهد شد. میگم که اگه ایران تغییر راهبردی بده که تا حالا نداده، راه حل هم که همش پیشنهاد میکنن همش آقا مذاکره در مورد هسته‌ای غیر مستقیم و عملاً بیفایده است، برای که آمریکا حاضر نیست مذاکرات غیر مستقیم بشه. یعنی ایران در غیاب یک فقدان در غیاب یک دیپلماسی فعال با تصویر بزرگ عملاً داره همون مسیر رو طی میکنه که قبل از جنگ بود. اگه دقت بفرمایید ببینید غنیسازی رو نگاه بکنید، پروژه غنیسازی 2 تریلیون و 300 میلیارد دلار کشور ضرر کرد، همش از بین رفت، وارد یه جنگ شد. حالا خسارت جنگ من نمیدونم چقدر بوده واقعا، و یه منتظر یک درگیر دیگه هم هست که اقتصاد رو هم داره به شدت تحت فشار قرار میده. از طرف دیگه آقای پزشکیان هم که به عنوان رئیس جمهور تعامل بوده برای آورده، الان میگه ما 80 تا استاد دانشگاه رو مأمور کردیم در مورد پروژه آب 4 ماه نظر بدن. خب اینا رو چرا در مورد روابط بین‌الملل، مهمترین مسئله کشور که بحث سیاست خارجی، بحث غنیسازی، بحث نابودی اسرائیل، بحث منطقه‌ای، مأمور نکردیم؟ اونا رو مأمور کن ببین اونا چه راه حلی میدن، چون راه حلی که داره سیستم انجام میده غیر کارشناسیه و حل معضل هم نمیکنه، همونجوری که در مورد غنیسازی حل معضل نکرد. بنابراین اگر با همین روند بریم مطمئنا ما به یک درگیری منجر خواهد شد. منطق روابط بین‌الملل همینو میگه، باید
دو طرف یا توافق کنن یا انقدر قدرتمند بشن که کسی نتونه به اون حمله کنه. ایران که تو پیمان دفاعی نرفته، روسیه و چین هم به ایران گفتن ما در مورد اسرائیل دخالت نمی‌کنیم، در مورد مسائل تحریم و اینا کمک می‌کنیم ولی در مورد اسرائیل دخالت نمی‌کنیم و در نتیجه به لحاظ بازسازی هم هنوز در مورد پدافند و راداری ایران نتونسته کار بزرگی انجام بده. بنابراین زمینه با توجه به اون چیزی که گفتم آقای نتانیاهو میخواد مسئله رو تا نوامبر حل کنه، زمینه درگیری خیلی زیاده. از این برم توی ایران افرادی هستن که معتقدن ما میتونیم مقاومت کنیم و اگه توی این نبرد اسرائیل نتونه کاری که میخواد انجام بده بعداً با یه موقعیت بالاتری ما میریم میز مذاکره. بنابراین در بخش ایران هم جناحایی هستن که معتقدن درگیری بیشترین نتیجه رو داره تا تعامل. آقای نامور، این بخش صحبت‌های آقای نتانیاهو در مورد ایران الان آماده است، اجازه بدید بریم اونو بشنویم و برگردیم. As far as Iran is concerned, look, we had great achievements in و اما در موردی که تا اونجا که با ایران مربوط میشه، ما در عملیات شیران برخاسته جنگ 12 روزه با ایران موفقیت بزرگی داشتیم و خب انتظارات اساسی ما از ایران تغییر نکرده. در حیطه غنیسازی، خاتمه به دیگر برنامه‌هاشون و نیروهای نیابتیشون توقعات ما تغییر نکرده و خب میدونم که موضوع آمریکا هم تغییری نکرده. طبیعتاً این موضوع بحث ما خواهد بود در واشنگتن، اما تمرکز ما فکر میکنم که روی غزه خواهد بود در مرحله بعدی و دیگر مسائلی که از ایچ های دیگر ناشی میشه، یعنی حماس و حزب الله رو داریم و البته مسئله حق حاکمیت لبنان هست، لبنانی که بر اراضی خودش حاکمیت داشته باشه و البته مسئله امنیت دریایی هم هست. آقای نامور، آقای نتانیاهو میگه که تمرکزش بیشتر روی غزه است. سبد او هم پر هست از موضوعات مختلف، هرچند که ایران دغدغه بزرگی است، اما از یک طرف هم فرصت چندانی هم به نظر نمیرسه که او داشته باشه. در داخل خودش با مشکلات سیاسی کمی دست و پنجه نرم میکنه. آقای ترامپ هم دیگه آرام آرام داره آماده میشه برای انتخابات میان دوره‌ای. به نظر میرسه که پنجره اونها هم نسبتاً کوچک و محدود هست اگر بخوان حمله دوباره انجام بدن. بله، من گفتم این جام جهانی هم هست، اونم یک چیزی است که میتونه محدود باشه، محدودیت ایجاد کنه. به هر حال اون چیزی که مهم است این است که تنها مسیری که ایران میتونه ممانعت کنه از جنگ اعلام رسمی مذاکره جامع و مستقیم بدون پیش‌شرط با آمریکاست. ایران در مورد 4 تا موضوع با تغییر موضع بده. یکی مسئله غنیسازیه که اگر بخواد احیا کنه قطعا آمریکا وارد جنگ میشه، حالا که عملاً کاری نکردن. دوم مسئله اسرائیل، بحث نابودی رو بذاره کنار، بره ترک مناظره، ترک مخاصمه زیر نظر شورای امنیت. یعنی این از جنبه حقوقی هم همینه. اگر شما آتش بس نمیخوای تبدیل به جنگ بشه، باید بکنیش به یک توافق ترک مناظره مخاصمه که تقریبا اکثر خود جناح‌های درون بلوک قدرت هم گفتن، اعتقاد دارن ولی جرئت نمیکنن این رو رسما بگن. حتی اصلاح طلبان تو اعلامیه‌شون نوشته بودن ترک تخاصم ولی ننوشته بودن موضوع اسرائیل رو. نکته سوم بحث نیروهای منطقه‌ایه که عملاً هم از حیز انتفاع خارج شدن، یعنی کاری از دستشون بر نمیاد. و مسئله گفتگوی مستقیم با آمریکا برای اداره دیپلماسی. تنها چیزی که مسئله باقی میمونه مسئله موشکیه که من فکر میکنم اگر تو سر اون 4 تا تغییر آوردی بدن، سر موشکی میتونن بایستن، برای که اکثریت جامعه هم اعتقادش اینه که ایران نباید وارد جنگ بشه و جنگ رو منفی میدونه و معلوم نیست اصلا حاکمیت ظرفیت اداره جنگی داشته باشه که این جنگ، گفتم این جنگ نسبت به جنگ قبلی، اون جنگ تیزر تبلیغاتی این جنگه و آقایون به نظر میرسه همچنان در توهمن و اشتباهات محاسباتی دارن. مثل سری قبل میگفتن هواپیمای اسرائیلی وقتی بیاد تهران رو بزنه دیگه جایی برای نشستن ندارن. خب همین توهمات باعث میشه که درست محاسبه نکنه. من فکر میکنم تنها الانم یه همچین شعارهایی شما میشنوید ولی هیچ درکی از بدترین سناریو ندارن. در این حال نه برنامه عقب نشینی دارن، یعنی نمیدونن چطوری عقب نشینی کنن درست، و حتی نمیدونن برای بدترین سناریوها که سناریوهای مختلفی میشه ترسیم کرد چطوری مسئله رو هندل کنن و مدیریت کنن. اونم ندارن چون اصلا بهش فکر نمیکنن. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا با ما.
محمد جواد ظریف وزیر خارجه پیشین ایران با نوشتن مقاله‌ای در نشریه فارن افیرز پیشنهاد کرده تهران و واشنگتن بر 2 هدف مشترک توافق کنند، بر این اساس که جمهوری اسلامی هرگز سلاح هسته‌ای نسازه و ایالات متحده هم ایران رو به جنگ نظامی یا اقتصادی تهدید نکنه. ظریف نوشته برای دستیابی به این اهداف جمهوری اسلامی میتونه محدودیت در غنیسازی و مکانیزم‌هایی مثل کنسرسیوم منطقه‌ای پیشنهاد بده و در مقابل آمریکا تحریم‌ها رو لغو کنه. آقای ظریف با اشاره به حملات اخیر به تأسیسات هسته ایران گفته آمریکا نمیتونه توانایی‌های بومی و قابل بازسازی ایران رو نابود کنه. همکارم بزرگمهر شرف‌الدین رئیس بخش دیجیتال ایران اینترنشنال از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. بزرگ، این موضوع کنسرسیوم منطقه‌ای رو خب قبلا هم مطرح شده بود ولی به نظر می‌رسید که خط قرمز ایرانه. چه امیدی داره آقای ظریف با پیشنهادات این چنینی؟ آقای ظریف فکر می‌کنم که داره سعی می‌کنه که یک راه حل جدیدی پیدا بکنه واسه مسئله هسته‌ای ایران و مسئله کنسرسیوم خب یه مسئله بودش که مطرح کرده بود. یکی از راه حل‌هایی که آقای ظریف همیشه مطرح کرده برای حل مسائل ایران یک دیدگاه منطقه‌ای هست و سعی کرده مسائل رو با یک دید منطقه‌ای حل بکنه. آقای ظریف میگه که بیایم یک کنسرسیوم غنیسازی داشته باشیم. خب این از ابتدا از جانب رهبر جمهوری اسلامی آقای خامنه‌ای رد شده و همچنین گفته که بیایم آقای ظریف گفته که بیایم یک مذاکره مستقیم با آمریکا داشته باشیم که اون هم از جانب خامنه‌ای رد شده. یعنی مسائلی که ظریف مطرح میکنه الان به عنوان راه حل مسائل جدیدی نیستن، راه حل‌های جدیدی نیستن و اینها توسط خامنه‌ای رد شده بودند. پیشنهادایی بودش که آمریکا داده بودش و رد شده بودند. اما مسئله دیگه‌ای که من فکر می‌کنم که توی این مقاله قابل توجه هست اینه که ظریف میاد و اینجا نوک پیکان اتهامو میبره به سمت آمریکا و میگه اگه بحرانی که الان وجود داره دلیل اصلش این هستش که آمریکا این چرخه معیوب آغاز کرده، چرخه معیوب امنیتی سازی منطقه و میخواد بگه که سعی بکنیم که از این چرخه خارج بشیم. اما خب البته استدلالش یک ضعف مشخص داره، اینکه جمهوری اسلامی آغازگر این نظامیگری و امنیتیگری بوده نه آمریکا، که حالا اگه بخوایم من میتونم اون رو مفصل‌تر توضیح بدم. آره فرصت کوتاهی داری میتونی بهش اشاره بکنی و اینکه اصلا کلا حرف ظریف الان چقدر برش داره در نظام جمهوری اسلامی. ببینیم من بحثم اینه که نظامیگری در جمهوری اسلامی بعد از جنگ ایران و عراق شروع شدش. ظریف در این مقاله به صورت مشخص میاد میگه که بعد از جنگ آمریکا، اسرائیل و عراق علیه جمهوری اسلامی رفت به سمت نظامیگری و سرمایه گذاری در صنایع نظامیش و این باعث شده که تمرکز کمتری روی برنامه‌های اقتصادی و توسعه انجام بده. اینجا خب مشخصاً داره دچار یک مغلطه میشه. ببینید جمهوری اسلامی بعد از جنگ ایران و عراق بودش که وارد نظامیگری شد و این در زمان هاشمی اتفاق افتاد و خود هاشمی هم قربانی این نظامیگری شد. الان ظریف میگه که بیایم این رابطه چرخه معیوب رو بشکنیم و از اول اگه آمریکا دست از تهدید برداره جمهوری اسلامی هم حاضره که بره به سمت تنش‌زدایی و عدم سرمایه‌گذاری روی مسائل نظامی. اما چیزی که نکته‌ای که ظریف بهش اشاره نمی‌کنه اینی که در 2015 این چرخه معیوب یک دفعه شکسته شد و آمریکا برای اینکه حسن نیت نشون بده به گفته خود آقای ظریف اومد نه تنها تحریم‌های هسته‌ای رو برداشت بلکه تحریم‌های نظامی، موشکی و تسلیحاتی هم برداشت. اما در عمل متوجه شدش که این چرخه معیوب شکسته نشده و سپاه اتفاقاً بعد از برجام بیشتر سرمایه‌گذاری کرد روی مسائل تسلیحاتی، روی گروه‌های نیابتی. خود ظریف کسی بودش که شاکی بودش از اینکه بعد از برجام چرا قاسم سلیمانی به مسکو سفر کرده، چرا ایران نیروهای نظامی بیشتری رو عازم سوریه کرده، چرا دیپلماسی میدان اومده و بر دیپلماسی ظریف غلبه کرده. ببینید این راه حلی که ظریف ارائه میده در مقاله فارن افیرز یک دفعه در سال 2015 اجرا شده. یعنی این چرخه معیوب یک دفعه شکسته شد
غرب سعی کردش همه تحریم‌ها رو برداره، اما پاسخی که از جانب ایران دیدش کاهش سرمایه‌گذاری نظامی نبود، اتفاقا افزایشش بود. یعنی در کل اگه بخوام بگم، من فکر می‌کنم ظریف در این مقاله اگه خیلی بخوایم ساده نگاه بکنیم داره فرافکنی میکنه مشکلات جمهوری اسلامی ها. اگه بخوایم به طور واقع بینانه نگاه بکنیم داره تئوریزه میکنه مسئله سرکوب. ظریف در این مقاله میگه که سرکوب جنبش‌های اجتماعی در ایران به خاطر نظامی شدن جمهوری اسلامیه و همونطور که گفتم مقصر نظامی شدن هم آمریکاست. به این مسئله اشاره نمیکنه که نه، اتفاقا نظامی شدن یک تصمیم درونی در جمهوری اسلامی بوده و مقصر اصلی سرکوب‌های اجتماعی در ایران هم سپاه، نه واشنگتن. ممنونم از تو همکارم بزرگمهر شرف‌الدین، رئیس بخش دیجیتال ایران اینترنشنال از سمت دیگر استودیوی ما در واشنگتن دی سی. فرصت کوتاهی دارم، الان میخوام دوباره به بخش دیگری از صحبت‌های آقای نتانیاهو در این کنفرانس خبری اشاره بکنم، باز هم در مورد ایران. آقای نتانیاهو، بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل، در مورد رزمایش‌های ایران صحبت کرده، از او سوال شده در این باره و اون گفته که ما میدونیم که ایران اخیراً رزمایش‌های برگزار کرده، ما این موضوع رو زیر نظر داریم و در حال انجام تمهیدات لازم هستیم، هر آنچه که تمهیدات لازم معنا بده. گفته که می‌خواهیم برای ایران روشن کنیم که هر گونه اقدام علیه اسرائیل با واکنش بسیار شدیدی مواجه خواهد شد. این بخشی از صحبت‌های بنیامین نتانیاهوست در کنفرانس خبری که کمی پیشتر در به گمانم تل‌آویو صورت گرفت و در پاسخ به پرسش یکی از خبرنگاران در مورد رزمایش ایران، رزمایش موشکی ایران که در ابتدای برنامه هم بهش اشاره کردیم، رزمایشی که هنوز با قطعیت نمیتونیم در مورد جزئیاتش حرف بزنیم، اما گزارش‌های ضد و نقیضی از بعضی از رسانه‌های نزدیک به سپاه پاسداران از جمله فارس در مورد انجام اون مطرح شده. آقای نتانیاهو گفته که هر اقدامی رو که علیه اسرائیل ایران انجام بده با واکنش شدید این کشور روبرو خواهد شد. طبیعتا اینها همه در آستانه سفر دوباره بنیامین نتانیاهو است به ایالات متحده آمریکا در آستانه سال نو میلادی که قراره با دونالد ترامپ در مورد موضوعات مختلف از جمله ایران و طبیعتاً غزه صحبت کنه. در ایران بحث و گمانه‌زنی در مورد سرنوشت جمهوری اسلامی بعد از علی خامنه‌ای همچنان ادامه داره. همزمان وبسایت امواج میدیا نوشته رقابت بر سر جانشینی علی خامنه‌ای 86 ساله فقط بحث محافل خصوصی نیست، بلکه به یک نبرد علنی در دل حاکمیت تبدیل شده. بر اساس این گزارش دو نام بیش از دیگران به عنوان جدی‌ترین مدعیان به جانشینی مطرح هستند: حسن روحانی رئیس جمهوری پیشین و حسن خمینی نوه بنیانگذار جمهوری اسلامی. این گزارش اما جانشینی مجتبی خامنه‌ای رو بعید و پرهزینه خونده. همکارم شاهد علوی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. شاید اگر این گمانه‌زنی‌ها درست باشه، هر دو چهره‌ای هستند که با استانداردهای جمهوری اسلامی اصلاح طلب به حساب میان بشه. بله فرد اینا به اصطلاح میانه رو شناخته میشن، اما من فکر میکنم که در تردید جدی وجود داره که این سناریویی که در امواج در واقع مدیا طرح شده به لحاظ عملی هم اتفاق بیفته. بعد از مرگ رئیسی که به هر حال صحبت میشد که این گزینه مهندسی شده حاکمیت هست، سابقش در دهه 60 و بعداً مسیری که در قوه قضاییه طی کرد احتمالاً مطلوب جناحایی در هم در دفتر علی خامنه‌ای و هم در سپاه و دستگاه امنیتی هست. این گزاره البته مطرح شده که شاید حکومت بخواد به خاطر مسئله بحران مشروعیت و شکاف در داخل خودش بیاد چهره‌ای به اصطلاح میانه رو بیاره. اما خب ما دیدیم که هرچند قبل از مرگ رئیسی بوده، هم حسن خمینی هم رئیس در واقع روحانی سابقه رد صلاحیت دارن در خبرگان. 1402 رئیسی و 1392 اگر اشتباه نکنم 94 حسن خمینی. از اون طرف روحانی داره نشون میده تمایل وجود داره و انگار در واقع در پیوند با اون شبکه نهادی که داره به خاطر سابقش به عنوان عضو هیئت رئیسه مجلس، دبیر شورای ملی، عضو چندین دوره مجلس خبرگان، رئیس جمهور 2 دوره، تلاش میکنه به شیوهی صحبت بکنه که بگه اگر مشکلی هست متوجه خامنه‌ای هست، البته درسته این و اون و باید این سیاست
سیاست اصلاح بشه، برای اینکه انگار میخواد خودش رو آماده بکنه، خودش یک کاندای بالقوه نشون بده. اما مسئله این هست که به باور من هنوز هم دستگاه‌های امنیتی و بالادستی و اونهایی که در واقع دفتر علی خامنه‌ای در سیاست‌گذاری‌ها نقش مهمی دارن در پیوند با سپاه، اونها دنبال چهره‌ای بیشتر ایدئولوژیک و البته نزدیک به نهاد می‌گردن درون خودشون. به این ترتیب اون چهره ایدئولوژیک که اونها دنبالش هستن نمیتونه روحانی باشه، به نظر من نمیتونه حسن خمینی هم باشه. من گمان می‌کنم هنوز هم شانس مجتبی خامنه‌ای پسر اون اصلا بیشتر، فارغ از اینکه گفته میشه مثلا در نهاد جمهوری، در نهاد فقهی شیعه جانشینی پسر به جای پدر رایج نیست در مرجعیت، اما در نهادهای سیاسی یا در مسئله امامت این وجود داشته. اون زمین سازی که من میبینم به باور من تلاش حسن خمینی رو که البته اون هم صحبت‌هایی داشته که به شکلی هم در داخل خودش رو منعطف نشون در سیاست‌های اجتماعی داخلی، هم در خارج هم در پیوند با مسئله موشک و دخالت‌های منطقه‌ای جوری صحبت بکنه که نهادهای امنیتی و سپاه دوست داشته باشن. اما این دو گزینه به باور من شانس زیادی ندارن، مگه اینکه اتفاقی بیفته، اینکه علی خامنه‌ای در اثر حمله خارجی کشته بشه طبیعتاً میتونه تأثیر بگذاره رو اون لحظه تصمیم گیری بنیادی که به اصطلاح مجلس خبرگان میکنه، که اون هم خب طبیعتاً متأثر از اون روابط بیرونی هست و فشارهایی که نهادهای بیرونی میتونن به اون وارد بکنن، برنامه‌ریزی که در اون لحظه آخر میتونه بر سایر گروه‌های رقیب غلبه پیدا بکنه. ولی اگر جمهوری اسلامی با این فشارهای فزاینده‌ای که روش هست، چه در داخل، تصاویر رو از ایران داریم می‌بینیم، دیروز یه توییت هم زدم، دنیای موازی از شهروندان ایرانی، شیوهی که زندگی میکنن و اونطور که رهبرانشون میخوان اونها زندگی بکنن، این از وضعیت داخل. در بیرون هم خب بالاخره تنش با اسرائیل به حد بی سابقه رسیده. 12 روز جنگ رو داشتن، برنامه موشکی و هسته‌ای ادامه داره. اگر همون روال خامنه‌ای بخواد ادامه پیدا کنه، خب خیلی شکننده تر میتونه حاکمیت باشه. آیا این آخرین فرصت حاکمیت برای استحاله نیست اگر بخوان به بقاشون کمک بکنن؟ چرا این صحبت مطرح شده که مثلا مجتبی خامنه‌ای میتونه مثل در مدل عربستان سعودی باشه و عملاً وضعیتی رو درست بکنه که انگار تغییرات وسیع اجتماعی و اقتصادی درش رخ میده. یعنی این نگاه هم وجود داره. عملاً اون چیزی که مثلا حسن روحانی میگه یا اون چرا که جناح به اصطلاح میانه رو میگن همینه. یعنی الان دیگه صداها بلند شده، قبلا محافل خصوصی تر بود یا اپوزیسیون بود، الان در داخل هم ما میبینیم در گفتگوها مصاحبه کسانی که قبلا چهره‌هایی بودن در حکومت، در دستگاه‌های امنیتی، دستگاه‌های دولتی و اجرایی، میگن که دیگه اگر اتفاقی این چیزی که افتاده در منطقه بی اعتبار شدیم، قدرتمون از دست دادیم، وضع اقتصادی بحرانی شده، فساد نهادینه شده، این به خاطر سیاست‌های کلی نظامی که خامنه‌ای مسئولش است. به این ترتیب این نگاه وجود داره. اما مسئله این هست که جمهوری اسلامی و اون بخشیش که عملاً اعمال قدرت میکنه چندان تابع عقلانیت در واقع ابزاری و نهادی که ما بهش در چارچوبش فکر میکنیم نیست. یعنی اونها کماکان یه باور ایدئولوژیک دارن، خودشون رو مقابل یک ایده‌هایی در واقع پاسخگو و مسئول میدونن که ربطی به واقعیت‌های روی زمین نداره. این میتونه به این معنا باشه که ایران دچار فروپاشی درونی بشه، عملاً وضعیت بسیار بزرگ بحرانی برای زیست عادی مردم کما اینکه وجود داره تشدید بشه. اما به این معنا نیست که اونهایی که تصمیم گیرنده هستن در همین چارچوب فکر کنن و در واقع عمل بکنن. ممنونم از تو همکارم شاهد علوی از استودیو دیگر ما در واشنگتن. شماری از فعالان مدنی و سیاسی و مخالفان جمهوری اسلامی از حملات لفظی اخیر علی کریمی به بخشی از اپوزیسیون انتقاد کردند. علی کریمی بازیکن پیشین تیم ملی فوتبال ایران به تازگی در شبکه‌های اجتماعی مخالفان شاهزاده رضا پهلوی رو خائن خونده و در شبکه اجتماعی اینستاگرام اظهار نظری از هیچکس، رپر ایرانی رو علیه بخش دیگری از اپوزیسیون جمهوری اسلامی بازنشر کرده که با واکنش‌های گسترده روبرو شده. اجازه بدید پیام ویدئویی توماج صالحی رو هم در انتقاد از علی کریمی ببینیم. این مدل حرف زدن اینا کار اطلاعاته. مگه شما اطلاعاتی هستید؟ حالا اگه نباشیدم ندونسته سربازشید، دارید سربازیشو میکنید. من میگم که بدونید. دوما این ادبیات سرکوبگرای ماست. ما اگه از کسی نفرت هم داشته باشیم به خواهر و مادرش که فحش نمیدیم. ما به خاطر احترام به خانم‌های ایران، دخترای ایران اومدیم بیرون، اینقدر سختی کشیدیم.
مهرانگیز کار، حقوقدان از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. خانم کار، دیدم خود شما هم پستی منتشر کردید و انتقاد کرده بودید از صحبت‌های علی کریمی. چه هست به نظرتون این دلیل میزان شکاف بین اپوزیسیون مختلف ایرانی و این بی‌اعتمادی که در به خصوص دو طیف، اگر بخوام یک چتر کلی بذارم، راست و چپ وجود داره؟ ببینید، اگر من اینجا دعوت شما رو پذیرفتم برای این نیست که من یکی از کسانی هستم که در اون پوستر عکسش هست، و بلکه به نظرم میرسه که باز شدن یک بحثی خیلی ضروریه در این مورد که چرا واقعا آزادی بیان رو در فضای مجازی ایرانیانی که حالا به هر دلیلی عصبانی هن یا از مواضع سیاسی یه بخشی ناراضی هستن یا اصلا از کسانی بدشون میاد، چرا این زبان جنسی رو انتخاب کردن، و اون هم در شرایطی که نه فقط زنهای ایرانی و بلکه مردان ایرانی وقتی که میخوان خیلی مباهات بکنن به تحولات اجتماعی استناد میکنن به جنبش زن، زندگی، آزادی، ولی وقتی که وارد یه بحث انتقادی میخوان بشن متاسفانه یه زبان جنسی رو انتخاب کردن که به عقیده من از این به بعد نباید ساکت بود در برابر این گفتمان، و این گفتمان نه فقط ضرر میزنه به کل اون مبانی خواسته های مردم ایران و احترام و منزلت زنان، و بلکه به منزلت و شؤون مردان هم داره صدمه میزنه. چون ما هرچه نگاه میکنیم خانم کار، میفهمم که میشه تقبیح کرد استفاده از چنین ادبیاته، ولی یک واقعیت روی زمین هم وجود داره دیگه. یعنی در بزرگترین دموکراسی غربی ایالات متحده آمریکا هم ببینید کارولین لویت، سخنگوی کاخ سفید، به یک خبرنگار هافینگتون پست میگه از مادرت، یا در تظاهرات و اعتراضات در داخل جمهوری اسلامی که شاید به اندازه این اتفاقا واکنش نداشته بود، یکی از شعارهای معروفش به یاد دارید سبزی پلو با ماهی بود. بنابراین این چیزی نیستش که خیلی غریب باشه. به هر حال ممکنه از نظر فرهنگی خیلی‌ها برش ایراد بگیرن، اما یک واقعیت روی زمینی که الان به خصوص در نسل جدید استفاده از الفاظ این چنینی به نظر خیلی نرمال و عادی شده. اولا که من نمیبینم فقط نسل جدید وارد این گفتمان شده باشه، من خیلی نسل‌های نزدیک به خودم رو هم میبینم. و بعد اساساً چرا ما باید وقتی که میخوایم قضاوت کنیم درباره جامعه خودمون، درباره ریشه‌یابی مشکلات خودمون، استناد بکنیم به اینکه خب چون حالا در امریکا هم اینجوری هست پس اشکالی نداره؟ برای ما اشکال داره، برای اینکه جامعه ما هر چقدر درباره تحولاتش هم حرف بزنیم یه جامعه سنتیه، و این گفتمانی نیست که اون جامعه بتونه هضمش بکنه. یعنی یقینا نه فقط برای گوینده توهین آمیزه که حالا اینجا یه شخصیتی است که من متوجه شدم محبوبه و خیلی ها دوستش دارن. خب این شخصیت دیگه لااقل ازش انتظار نمیره که به این شکل حتاکی بکنه، و تا حالا هم من نشنیدم که ایشون تکذیب کرده باشه. ما همش منتظر بودیم که شاید ایشون تکذیب بکنه ولی نکرده. اما اینکه شما میفرمایید در امریکا هم اینجوریه، خب ببینید اگر در امریکا هم اینجوریه ولی آزادی بیان در امریکا قدمت داره و فقط هم اینجوری نیست. یعنی بسیار تحلیل های ریشه یابی در امورشون میکنن. خب حالا یه بخشی هم احتمالاً در یه خبری اونجوری حرف زدن. متاسفانه این فضایی اینو گفتم اینجا هم به حرفای مثلا خانم لویت انتقاد شده بود. اینطوری نیستش که فقط او این حرفو زده بود، از حق آزادی بیانش استفاده کرد، دیگران هم واکنش نشون دادن. خب بله، ولی یادتون باشه که این گفتمان، اینجور لجن پراکنی رو ما از فضای واقعی در واقع میبینیم که وارد فضای مجازی شده. ما همه اینا رو مدیون آقای حسین شریعت مداری هستیم، مدیر مسئول روزنامه کیهان. بحث داغ و مهمیه، میخوام بیشتر باهاتون در این مورد صحبت کنم ولی متاسفانه فرصتمون به پایان رسیده. مهرانگیز کار، حقوقدان از واشنگتن.
و ممنونم از شما که بیننده ما بودید.